قول میدی این سری نخندی که نه اصلا انقدر اصلا حواشی هم برامون پیش نیاد، اصلا من از اول که میگی به اون حجم وارد نکنن. خب سوزن رو زدی؟ سوزن رفت. آره امروز رفت. چی زدی؟ فایزر چوزی نباشه. چرا پس به ما مادرنا انداختن؟ چه یعنی نمیدونم دیگه اون یارو صندوق وا میکنه. آره یارو باز میکنه و من ازش پرسیدم که امروز واکسن چی میزنین؟ گفت مادرنا. بعد یه نگاه به من کرد گفت مشکلی هست؟ گفتم چه مشکلی؟ هیچ مشکلی من ندارم، هیچ قوی ندارم. آره اینم منم امروز رفتم یه دونه چیز گذاشته بود که فرم کانسنت و اینا، گفت بخون و اینا اگه قبوله و اینا، گفت بزن. بگو اگه هم نمیخوای برو از اون دیگه آپشن خاصی نداری. ولی من اولش که کانادا شروع کرده بود واکسن زده بودن، یادمه تو اول پادکست هم اینطوری بودم که کانادا خیلی خوب داره منیج میکنه و دمش گرم و اینا، ولی الان بدترین جایی به نظر من کره زمینه. آره نمیدونم هول شد همه رو خرید بهش دیر رسید. نمیدونم والا. ببین خب نیما رو ما فکر کنم همون اوایل هم بود، یعنی اوایل پادکست بود و اینا اومدیم یه بار ضبط بکنیم نشد. یعنی هر چقدر خندیدیم نشد. ولی این بار دیگه خیلی خوش گذشت فکر هر موقع. آره خیلی خندیدیم. من اصلا دلم میگیره میرم ویدیو. آره اون خیلی بانمک بود و میگم خیلی هم آخه حجم ما چون واقعا طبیعی نبود. یعنی منم اگه خودم بزنم به عنوان سوم شخص و اون ویدیو رو نگاه بکنم اونقدر خندن طبیعی نیست. ولی ما واقعا حالت طبیعی داشتیم. ما هیچ وقت حالت غیر طبیعی نبوده که نداشته باشیم. ما همیشه حالت طبیعی داریم. ولی این بار دوباره حالا سعی میکنیم تیک 2 تو حالت طبیعی بمونیم. تو حالت طبیعی سعی میکنیم بمونیم. نیما تبایی. حالا چه سیه؟ آره سید نیما تبایی. منم سیدم. آره خوبم دمت گرم مرسی. آره امیدوارم که این دفعه بتونیم یه چیزی در بیاد از توش حداقل. آره ببین اتفاقا خیلی چیزا از توش میتونه در بیاد. چیزایی که از توش میتونه در بیاد شماره یک اینطوریه که خب من و نیما با هم کار کردیم تو ریحون و نیما پروداکت دیزاین اونجا انجام داشت میداد و منم که خودم دیزاینرم با هم داشتیم پروداکت دیزاین انجام میدادیم و با بقیه بچه‌ها نه ولی همچنین خورد بریزیم بیرون بهتره. آره ولی آفرین راست میگم یه باید نباید جمع بشه باید ریز بخندیم سریع. تو رو خدای کار کنم ریلیز بکنم ولی اینکه خودت باید بشین ادیت کنی. من که میگی میرم یا میذاری یا نمیذاری کر میریزی آخه. بگو از زمان ایرانت بود. آره من خب تایمینگش خیلی خوب بود دیگه. مثلا من همون موقع دانشگاهم تموم شده بود و داشتم مثلا توی ایجنسی کار میکردم و برنامه‌ام بود بیام ایران مثلا اگه موقعیتی باشه اینا بمونم. همیشه ته ذهنم وقتی از ایران اومدم بیرون این بود که مثلا یه روز برگردم و مثلا یه کاری تو ایران بکنم اینا. بعد دقیقا مثلا همون تابستون بود که برون برگشتم. بعد دیدم مثلا از تو اینستاگرامتون دیدم چقدر کار باحالی داری میکنین و خیلی اتفاقی بود. اصلا برنامه‌ام نبود که بمونم ایران. بعد دیگه همون موندیم ایران و ریحون با هم خیلی حال داد. خیلی کار کردیم ولی دیگه همون داستانه که خود بودی و من فکر کنم همه کسایی که یعنی قبل از این اتفاقات اخیر و نمیدونم بعد از برجام و نمیدونم اینا تقریبا همه کسایی که اینجا بودن آره کله داشتن میکردن برگردن. آره یعنی به هر حال هم یه ایده از ایران داشتن. یعنی ایرانه خیلی مثلا اینجوری نبود که دیگه سوخت شد و اینا. مثلا بازی حالا دو دستگی بود. یه سری مثلا میگفتن اینجا یه سری ولی تقریبا عموم مردم هنوز مثلا با این قضیه که آقا ایران خیلی حال میده آدم به باز بره ایران این هنوز توش بود. آره آپشنش همیشه بود که خود ما هم من و تو هم جزء اون دسته از آدمایی بودیم که به هر حال
ته ذهن هممون دوست داریم برگردیم ایران، دوست داریم ایران باشیم، دوست داریم کشور خودمون باشیم. می‌دونی تو فرض کن مثلا راهنمایی دبیرستان تو اونجا رفتی، تمام زمان زندگی تو دوستا تو همه جا رو اونجا داشتی، بعد یهو مثلا پاشی بیا یه جایی که هیچ کو نمیشناسی، هیچ کی نیست. میدونی یعنی اینایی که مثلا خیلی مثلا دیدی آخه مثلا میگن اینا پا شدن جمع کردن رفتن خارج، اینجا هیچ کی نمیشناسی، خبری هم نیست. میدونی اینا هممون ته ذهنمون این بود. ولی متاسفانه دیگه کلا الان ولی دیگه این کانورسیشن رو نمیشنوی. الان دیگه خیلی کم میشنوی که من میخوام برم ایران مثلا برم بمونم. آره خوبم بود دیگه، آدم تو ذهنش یه چیز درست کرده بود. یعنی من شخصا برای خودم یه چیز درست کرده بودم، فکر می‌کردم میریم و چقدر اون چیزی که ساخته بودم تو ذهنم خیلی فرق می‌کرد. خب شرایطم یهو فرق کرد، ولی داستانی که محیط کاری خیلی فرق می‌کنه دیگه. مثلا با اون که تو دبیرستان بودی و فقط اشغال، یعنی داستانی که تا بری تو محیط کاری و تو همه لول‌های اجتماعی قاطیشی و تو ایران یهو اصلا تازه میفهمی که اوف. آره من فکر می‌کنم همچنان تا سن 30 سالگی یعنی هممون داشتیم به این فکر می‌کردیم که هنوز عشق و حال برنامه و هنوز اینطوریه که مثلا میتونی کارتو بکنی و ولی باز 80% قضیه رو داره عشق و حال پر میکنه. من فکر کنم 30 که هیت کردیم مسیرها همه یهو عوض شد. یعنی یه سری‌ها ازدواج کردن، من که الان نصف بچه‌ها بچه دارن. میدونی یه سری‌ها بچه دار شدن، یه سری‌ها اصلا رفتن یه کشورهای دیگه برنگشتن. اتفاقا داشتم با یکی از بچه‌ها بحث می‌کردیم که ما خود جاهامون هم یه جورایی خیلی خودمون انتخاب نکردیم. یعنی مثلا شما مرزاد صحبت می‌کردم، مرزاد مثلا هیوستنه، مثلا اینجوریه که تو چرا هیوستنی مثلا، یا سپند مثلا کالیفرنیاست داشتم باهاش صحبت می‌کردم، یا مثلا چه میدونم یه سریای دیگه نیویورکن، یه سریای ما مثلا کلگری ان تو کانادا. ما مثلا داشتیم با همینجوری با بچه‌ها صحبت می‌کردیم، بهشون گفتیم اینا انتخابای ما، هر کی هر سوراخی پیدا کرده، هر یکی رفته سوئد، یکی مثلا یکی رفته نمیدونم ترکیه. یعنی انگار یه بمبی خورد و همه هر سوراخی که تونستن پیدا کردن. یعنی اینجوری هم نیست که مثلا هممون از ایران اومدیم بیرون جمع شدیم یه جایی، هممون هم اینور پخش شدیم. مثلا من داشتم با مرزاد صحبت میکردم، مثلا اینطوری بود که کی به قرعه کشید که من بیام هیوستن؟ چی شد تو رفتی تورنتو مثلا؟ یا تو چرا مثلا کالیفرنیایی؟ چرا هر کسی یه جاست؟ و خیلی هم راستشو بخوای انتخابای خود ما هم نبود. میدونی یعنی مثلا هر کی هر سوراخی تونست پیدا بکنه سوراخه رو گرفت و سرشو بست و فکرم میکردیم که مثلا همه دنبال از ایران زدن بیرونه، ولی یواش یواش زندگی‌ها شکل گرفت دیگه. یعنی یواش یواش یه سری بچه‌دار شدن، یه سری دیگه تو کار خیلی بر خوردن و یکم کار سخت شد به اصطلاح. میدونی سخت از نظر اینکه بخوای برنامه‌ها دیگه برنامه‌هایی که بخوای با همه مثلا تصمیم بگیری نبود. میدونی یعنی دیگه هر کسی باید خیلی تو تنهایی خودش تصمیم میگرفت چه کاری رو میخواد انتخاب بکنه، هر کی تو تنهایی خودش باید تصمیم میگرفت کجا میخواد زندگی بکنه و ما هم خیلی شانس آوردیم که باز همچنان کنار همین. آره دیگه خیلی هم وقت نداری بشینی همه رو امتحان کنی نازو بشینی. آره. یه بار یه شانس تا 30 وقت ما هم کم جابجا نشدیم. ما هم مثلا من که خودم 5 بار رفتم ایران اومدم ولی دیگه 30 به بعد واقعا دیگه دوست داری که سریع یه کاری بکنی، چون هر کاری هم که شروع می‌کنی میدونی 5-6 سال تایم میخواد. آره دیگه پایه رو باید یه جو بکنی. یعنی از الان می‌خوای بری تا 35 می‌خوای یه کاری بکنی دیگه، میدونی، و بعدش ان شاءالله دیگه از 35 به بعد یکم ریلکس. آره ولی من هم هیچ وقت پشیمون نشدم رفتم ایران. نه من اصلا پشیمون نشدم. خیلی تجربهش خیلی اصلا میگم اصلا همین تجربه‌ای که من تو ایران داشتم واقعا میگم باز شد که تو این کاری که الان هستم، حالا میگم بحثم میتونیم ببریم اونور، میگم مثلا تو هم ایدا که بذار یه سال راجع به ایدا بگم اصلا یکم راجع به کار خودت بگو. خب پروداکت دیزاین میگم من حالا از اونجا که مثلا اولین کار پروداکت دیزاینم، من قبلش اینجا خودم فریلنس خیلی کار وبسایت اون موقع همچین اصلا جاب تایتلی نبود دیگه، یا گرافیک دیزاینر بودی یا وب دیزاینر بودی یا مثلا شاخه‌های مختلف، اصلا هیچ ربطی نداشت که یواش یواش دیگه همه توجهشون رفت به این که مثلا چقدر دیزاین مهمه مثلا توی پیشرفت شرکت و نمیدونم خود اون سافتور و اینا. خیلی تجربی خودم به خودم یاد دارم. حالا یه بک‌گراند مثلا دیجیتال میدیا داشتم تو یورک درس خونده بودم و مثلا با ویژوال آرتس که مثلا کارهای خیلی هندزان بود و دیگه همه این تجربه ها با هم یه جور شد و خیلی تایمینگش خوب بود برام. من یادم تو پورتفولیوتی که برای من فرستادی اون موقع تو ریحون، پورتفولیوت هم خیلی دیجیتال نبود. پورتفولیوت مثلا یادمه یه با
لباس و حوله و اینا رو تخت مثلا یه هد درست کرده بودی. کارهای آرتیستیک اینطوری بود. آره میگم یه بیشتری هم شانسی که آوردم، خیلی میگم شانسی، همون مثلا 2-3 سال اول که دیجیتال میدیا خوندم خیلی راجع به تک و ایناش فهمیدم قضیه رو، از اونجا یه خورده بک‌گراند برداشتم. بعد خیلی بعد دیگه داشت میرفت سمت دیولپر یا برنامه‌نویسی، بعد دیدم این من نیست، من یه خورده دوست دارم ساید کریتیو ترم باشه. بعد تصمیم گرفتم برم ویژوال آرت. بعد رفتم ویژوال آرت، دیدم مثلا خب بعد نقاشی بکش بزنی دیوار. یعنی مثلا میدونی بعد یهو این که همه این دوتا رو تونستم بذارم بغیر هم، یهو مثلا یهو تعریف شد که مثلا آقا مثلا یه چیزی هست به نام پروداکت دیزاین و مثلا UX و UI و اینا. بعد دیدم خیلی دوست دارم و همه این چیزا رو خودم تونستم یاد بگیرم. و بعدش مثلا اومدیم تو ریحون، خیلی این تجربه رو مثلا با هم کسب کردیم و تونستیم که بالاخره یه پروداکتی بدیم که تو ایران مثلا تو اون موقع واقعا از همه از نظر پروداکتی همه‌شون یه خورده جلوتر بود. و بعد از اینکه اومدم دوباره حالا تصمیم گرفتیم برگردیم کانادا، با هم برگشتیم تقریبا 2 روز بعدم 2 روز بعد هم اومدیم. خیلی هم سوسکی رد کردیم قضیه رو. یعنی انگار مثلا ما اومدیم یهو دیگه همه چی و مثلا پشتمون رو داشتیم نگاه می‌کردیم مثلا داره همه چی میترکه و اتفاقایی که داشت میافتاد. دلار اگه واقعا اون مثلا من فکر کنم اگه 2 هفته دیرتر اومده بودیم واقعا دیگه وسعمون نمیرسید که کشور خارج شیم. دقیقاً میگم تا اون موقع گفتیم وای حاجی شد 3500. آره خیلی ناراحت بودیم از اون موقع. آره خلاصه اومدم اینجا. بعد این کار که پیدا کردم و یه استارتاپیه اسمش ایدا ساپورت، کارش که میکنیم اینجوریه که کاستمر ساپورت رو تو اسکیل بزرگ ما اتومات میکنیم. حالا میگم من چجوری بک‌گراندی که تو ریحون داشتم کمکم کرد اصلا بتونم توی این کارم موفق باشم. اینجوری بود من این داستان رو به همون مثلا فاوندر گفتم، خیلی حال کرد با این. یاد باشه مثلا تو ریحون ما مثلا یه روزایی بود که کال سنترامو میترکید دیگه، اینقدر نمیدونم تخفیف مخفیف داشتیم و یه 80% شورش هم در برده بودیم. یه کال سنترامو میترکید و خودمون همه دیولپ برنامه نویسامون نمیدونم هر کی تو کمپانی بود با میشه جواب آدما رو میداد دیگه وقت نشه پیش کار خودمون. حتی جزئی از ولیوامون هم بود. یعنی می‌خواستیم به خاطر اینکه ارتباط همه با گراویتی، با اون وزن قضیه، با اون اینکه چقدر مثلا چون مثلا دیدید دیولپرها معمولا اینجوریان که مثلا یه باگ ریپورت میشه یارو میگه باشه من فردا مثلا اینو فیکسش میکنم. آره تو نفهمی که این واقعا تو زندگی واقعی داد یوزر رو بیاد تو گوشت 2 تا فوش بخوری میفهمی که دیگه بعد باگ نمی. آره نه ولی خب جدی مثلا تو واقعا اگه نزدیک تر بشی به اون پروداکتی که داره کار میکنه، واقعا به جای اینکه بشینی دریبل رو نگاه کنی بفهمی مثلا از این کپی کنی از اون واقعا بشینی بفهمی مشکل آدم یوزر چیه، مشکل رستوران داره چیه. و میگم همه این چیزا رو که در آوردیم تونستیم مثلا اون سایدی که برای اون اپی که برای رستوران ها زدیم و تونستیم با همه اون اینفورمیشن و ریسرچ هایی که داشتیم و خودمون هم اپلای کرده بودیم تونستیم مثلا اون پلتفرم بیاریم. برای همین داستان که مثلا من خودم نزدیک کرده بودم به واقعیتی که مثلا کاستمر ساپورت چجوری کار میکنه اینا، حالا تونستیم مثلا تو ایدا بیایم. اونم 3 سال پیش رفتم تو ایدا، مثلا من فکر کنم 40 نفر اینا بودم دیگه، الان مثلا شدیم 300 نفر و اسکیلای گنده دیگه. مثلا کاستمر ساپورت زوم مثلا یه پلتفرمی درست کردیم براشون که خودشون میتونن، چون زوم یکی از کلاینتاتونه. آره زوم یکی از کلاینتامونه، فیسبوک هست، نمیدونم انترپرایزایی که دیگه مثلا دیگه اینترکام نمیاد استفاده کنه، نمیتونه اصلا استفاده کنه چون براش بیزنسی معنی نمیده، انقدر پولش باید. خب ببینم یعنی توی مارکت ساپورت ما دریفت رو داریم که دریفت خیلی زاویه سیلز رو گرفته. گفته آقا برای کسی که میخوان بفروشن مثلا از سیستم ساپورت چت هم میتونن استفاده بکنن. اینترکام خیلی ریتنشن و مارکتینگ زاویه اونو گرفته. ایدا انترپرایز گرید. یعنی ما فوکسمون اول یعنی مثلا تا 3-4 ماه پیش حالا دوباره ما یه پروداکت جدید لانچ کردیم که مارکتینگ هم می‌خوایم بگیریم، ولی بیشتر فوکسمون بود که ساپورت رو بتونیم اتومات کنیم. حالا این چه ولیوی میده به اولا به بیزنس و به مشتری.
مثالی که میخوام برات بزنم، ولیوی که مثلا ما میاریم اینجوریه که تو مثلا میری یه کافی شاپ کوچیک، رابطه مشتری و صاحب کافی شاپ خیلی نزدیک به همه. مثلا تو 2 دفعه بریم کافی شاپ، یارو میشناست، میدونه دقیقاً کافی چی میخوای، خیلی نزدیکتر میشی با صاحب بیزنس و مشتری، خیلی نزدیکن. اما وقتی که یه خورده بزرگتر میشه اون بیزنس اسکیل، هم اون یوزره اونقدر کاستمر ساپورت خوبی نمیگیره چون انقدر حجمش بالاست. یعنی اون بیزنس اونر هم نمیتونه بیاد دونه دونه بگه که مثلا برای هر نفر من یه نفر میذارم تلفن جواب بده. ما اومدیم کاری کردیم این کاستمر ساپورت رو تونستیم اتومات کنیم. یعنی یه پلتفرمی درست کردیم بر اساس چیزی که خود بیزنس داره، مثلا کانتنتی که داره دیگه. سوال تکراری مثلا زنگ نزن من که کاست داشته باشه، سوال پسوردت گم کردی این کارا رو باید بکنی دیگه. اونو میتونی با کامینیت کنی با بات. ولی چت یا باته، یعنی تو احساس میکنی داری با یعنی تو کانورسیشنال داری میری جلو، به صورت گفتگو داری میری جلو. آفرین. خب حالا این پلتفرم که ما درست کردیم اجازه رو میده که تو اینو کانورسیشنال دیزاین کنی. یعنی که بگی که آقا تو، من میدونم سهیل وارد اپ من شده، اسمشو میدونم، اکانتشو میدونم، این یه لایه پرسونالایزیشن روش میارم که یعنی مثلا من میدونم دارم با سهیل حرف میزنم، آردی ترانزکشناشو میدونم، بیا حالا ببین مشکلش چیه طبق این سوالو. حالا یه AI داریم و اینا که میفهمه که مشکل چیه و میتونه حلش کنه، و اگه نتونست حلش کنه بیا ما ترانسفرت میکنیم به لایو ایجنت که مثلا حالا اینتگریشن داریم با اینترکام، داریم زندسک، داریم این پلتفرمایی که لایو چت ساپورت دارن. بعد یعنی اگر کسی ایدو چت رو داره ساپورت میکنه احتمالاً دیگه دریفت و اینترکام و اینا استفاده نمیکنه، درسته؟ نه داره. بعد ببینم خب تو اگه یادت باشه تو ریحون خب ما مثلا یک دلیل ما مثلا این مشکل خب داشتیم دیگه. ما اون موقع مثلا از اینترکام استفاده میکردیم. اینترکام سرویس گرونی بود. یعنی من یادم توی ایران اون موقع ما ماهی $2500 آمریکایی به اینترکام میدادیم توی ایران. و خب مثلا یکی از مشکلات اون بود که اولا لایو چت، خب همه مثلا سوال میپرسن که آقا مثلا غذای من کو، غذای من چی شد. خب تو ایران هم مثلا هنوز اون موقعی که ما ریونو داشتیم مثلا سیستم این که مثلا همه مثلا اون پیکیه مثلا موبایلش روشن باشه بخواد دیتا رو مثلا بگیره، مثلا اون موقع هنوز الو پیک و اینا مثلا تازه داشتن می اومدن. و ما یکی از سوالای متداولمون این بود که غذای من کو، غذای من چی شد، نمیدونم بحث مثلا این تیپی داشتیم و اینا. و ما هم خودمون خیلی توی دنبال اتومات کردن اینا بودیم. این کارا رو الان یعنی مثلا اگر فیسبوک و نمیدونم زوم این دارن از شما صحبت میکنم، مثلا چه تیپ سوالایی رو دارن هندل میکنن برای یوزرها؟ آره خب مثال قشنگی زدی. اولا مثلا اینو 2 جور میشه حلش کرد. میبینی که اگه یه مثال دیگه، مثلا اگه یارو یه آیتمش از غذاش میسینگ شده، یعنی یه مثلا سیب زمینیش جا مونده از اوردرش، خب بیزینس میاد ببینه آقا اصلا برای من میارزه که من بخوام پول سیب زمینی رو پس بدم به یارو یا اینکه پول بذارم اینو ساپورتش رو حل کنم. خب این 2 تا شاخه مختلف میشه. اگه نمیارزه برای من اینو میتونم اتومات کنم. یعنی بگم آقا اگه تو اوردرتو نگاه میکنم، بات همه این کارا رو میکنه، اوردرشو نگاه میکنه، اگه مثلا میسینگه همون موقع اتومات پولش رو دیگه برمیگردونه، دیگه لازم نیست با اوبر چی؟ چون الان اوبر انقدر سخت کرده که تو با آدم واقعی صحبت کنی. یعنی مثلا وقتی یه المنت، مثلا من یادمه من دفعه پیش اوردر داده بودم از اوبر، نوشابه گرفته بودم، نوشابه نبود، رفتم تو همون اپش. خیلی هم اوبر سعی میکنه به آدم وصلت نکنه، چون بخواد آدم وصل میترکه. میدونی این ایران هم من یادمه که چقدر ملت، یه مشکلی که ایران داره اینه که ملت از خودشون چیز دیگه، یعنی امام فیدبک دادن دیگه. شما اگه نمیتونین یا بلد نیستین چرا بیزنس زدین؟ بعد یکی از داستاناش هم مثلا اینطوری بود که مثلا
خب این حجم ریکوست ها خیلی ریکوست های زیادی بعد واقعا اگه نوشابه نیومده منم نمیدونم چیکار باید بکنم. من زنگ بزنم رستوران چرا نوشابه نیومده. خب مثلا میگم برای ریحون یا رستوران دار واقعا میارزه که اون نوشابه رو اتومات پس بده. من همین خواستم همین رو بگم. منم تو اوبر چند وقت پیش غذا سفارش دادم نوشابه نیومده بود و خداییش هم خیلی کم پیش اومده که از اوبر اوردر من بدم و اوردر مشکل داشته باشه. ولی توی ایران ماشاءالله ما هر بار من خودم از ریون که اوردر میدادم رستوران میگفت ما قرمه سبزیمون تمام شده، ما نمیدونم کبابمون تمام شده، ما ماست نداریم، ما یعنی خود رستوران هم 6 و 8 میزد. اونا هم یعنی خیلی چیز استیبلی نبودن. اونا هم آخه تو ایران دیدی همه واقعا ماشاءالله این بیزینسی که اپراتیو همه کرکره رو باید بدم بالا، شاید کرکره رو بدم پایین. ولی مثلا من تو اوبر نوشابه‌ام از نوشابه‌مو نفرستاده بود، رفتم لیستش اینطوری بود که مشکلت چیه؟ گفتم مثلا با اوردرم مشکل دارم. بعد سوال اولش این بود که با اوردر الانت مشکل داری یا اوردرهای قبلیت مشکل داری؟ گفتم با اوردر الانم مشکل دارم. بعد گفت مثلا لیست مشکلات رو آورده بود، گفتم مشکل چیه؟ زدم مثلا میسینگ آیتم، یه چیز رو نیورده برام. اونو زدم. بعد از رو اوردرم چیزایی که اوردر دادم آورده بود، گفت میونه اینا کدوم میسینگه؟ زدم نوشابه، اصلا دیگه کانفرم نکرد، همونو ریفاند زد. دقیقاً میگم این چیزی که ما اجازه میدیم براشون همچین فلویی رو درست کنن، اتومات کنن. یا حالا مثلا اگه اینداستریش فوده، مثلا گراب ها ما داشتیم دقیقاً همچین کارو میکرد. میگفتش مثلا لیست آیتمایی که اوردر دادی رو می آورد، بعد مثلا میگفتی که این آیتم هم میسینگه، بعد دقیقاً شماره حسابتی که داشت، همه کاراتو داشت دیگه. تو لازم نیست با آدم حرف بزنی برای این کار. دقیقاً اون وقت بیزینس میاد وقتشو میذاره برای یکی که مشکلایی واقعا داره که دیگه بات نمیتونه حل کنه. بعد تو به عنوان پروداکت دیزاینر اونجا مثلا دی تو دی تاسکات رو چی داری کار میکنی؟ دی تو دی تاسک ببین الان تازه تیممو عوض کردم، اومدم تو قسمت تیممون چون ماشین لرنینگ و ایناست. بیشتر مثلا همین داستانی که داشتیم میگفتیم، میخوایم ببینیم که آقا تو لیولای گنده مثلا آدما تاپیکی که راجعش حرف میزنن یه سری اینسایت درست کنیم برای بیزینسه، که مثلا بگیم آدمایی که میان راجع به این تاپیک حرف میزنن مثلا احتمال این که با لایو ایجنت تماس داشته باشنشون بیشتره، چون که مثلا تو این ریسپانسی که درست کردی برای بات اون کوالیتی رو نداشته. میدونی چی میگم؟ یه سری اینسایت های اینجوری داریم درست میکنیم که هم کاستمره بتونه جواب بهتری رو بگیره، هم که بیزینس سعی کنه که از ولیوهای بیشتری بگیره از ایدا، نه تنها برای اینکه بات رو بهتر کنه، برای خود پروداکتر هم مثلا بتونه رو اون ایریا بگه آقا مثلا من یه فیچر الان جدید لانچ کردم، میخوام ببینم آدما راجعش چی حرف میزنن، مثلا بتونه یه سری اینسایت اونجوری بده. ببین من یه موضوعی که خیلی راجع به این قضیه دوست دارم، فکر میکنم یه بارم بحثش رو با هم کردیم. ببین مثلا من تو پادکست قبلی با یاشار داشتم صحبت میکردم، یاشار آپرکیس، و وقتی که من جوینشون شدم این بچه ها یه تولی درست کرده بودن که تو اگر میخواستی یه مغازه باز بکنی از طریق دیتا، یعنی به جایی که فقط بری لیست تمام مغازه‌ای که شهر که برای اجاره آماده است و بری انتخاب بکنی، تو بر اساس دیتا می اومدی مثلا میگفتی آقا من یه کفش فروشی هستم که برای تینیجرها کفش درست میکنم، یه برند پروفایلی درست میکردی و اینا یه سری دیتا جمع کرده بودن، حالا از طرف از تمام سرویس پرووایدرایی که مثلا حالا میتونه گوگل مپ باشه، میتونه چند تا سرویس دیگه باشه، و میومدن اون یه حالت مچ میکینگ بود. یعنی میومدن میگفتن تو با این برندی که داری، این لوکیشنی که داری میخوای براش مغازه بگیری، با توجه به پروفایل تو مچه. یعنی مثلا اینجا همون دموگرافیک مثلا ایج بچهای 18 تا مثلا 25 سالو داره، اینجا مثلا فود ترافیکش روزانه انقدر اینجا آدم داره پیاده روی میکنه میره میاد، برندای نمونه تو مغازه‌هاشون اینجا هم هستن. شروع میکرد به جایی که تو بری خود دونه دونه نگاه کنی مغازه رو نگاه کنی ببینی کدومش به درت میخوره، یه مچ میکینگ میکرد. یعنی مثلا حالا فرض کن تو ایران مثلا یا پاساژ گلستان مثلا میاد میگه آقا طبقه 2 اون بغل اون به درد مثلا دستمن فروشی میخوره، میدونی یه همچین حالتی داشت. و یکی از مشکلاتی که اون موقع ما داشتیم بحث
کانورژن بود و بحث این که این پروسس این که بری اکانت بسازی، کلی سوال از یوزر بپرسی و اینا، این یه مقداری زیاد بود. و تقریبا من وقتی بچه جون شدم تقریبا اولین پروژه‌مون این بود و یه کاری که من کردم و خیلی ازشون نتیجه گرفتیم و تا به امروز هم هنوز دارن همون روشو میرن و به نظرم لرنینگ خیلی خیلی خوبی داره برای کسایی که مثلا دارن فکر میکنن به یه ایده یا یه کاری رو بکنن، اینه که اتفاقا آپرکیس یه هزینه فوق‌العاده زیادی کرده بود. تیم برنامه نویس، نمیدونم پروداکت دیزاینر، بک اند درست کرده بودن، لاگین میکردی، برند پروفایل باید میساختی، اساین میشد به یه نفری، بعد نمیدونم اون ایجنت میومد و اینا و همه اینا یه جوری خیلی اوورکیل بود. آره. میدونیم و کاری که من کردم اومدم اصلا اون قسمت لاگین و رجیسترش و اینا رو اصلا برداشتم. یعنی اصلا یوزرها دیگه اجازه نداشتن که مثلا فقط یه وبسایت چند صفحه‌ای بود که داره آپرکیس رو پیچ میکنه و زیرش یه چت بات که با دریفت هم چت بات درست کردیم و به مراتب کانورژن ما با اون چت بات دریفت از اون پروسه‌ای که این همه هزینه شده بود و آدم ساخته شده بود، شاید نمیگم اون کار اشتباهه ولی اون کار شاید بعدا باید رو اسکیل انجام میشد. یعنی بعد از اینکه تو ریزالت گرفتی، فیدبک گرفتی، پروسست در اومده، همه باگاشو پیدا کردی، بعد بری اونو بسازی. ولی اونو بسازی و بخوای رو اون تغییر ایجاد کنی هم کاستش بالاست، هم زمان بره، هم زود نتیجه نمیگیری. در صورتی که ما اومدیم و کلا اصلا به نظر من پروداکت دیزاین خوب، یعنی یه دیزاین خوب، اینترفیس درست کردن، اصلا هیومنایز کردن و انسان دوستانه کردن این اینترفیس ها، به نظر من هر موقع مثلا با تیم خودم دارم صحبت میکنم و مثلا یه اینترفیس درست کردیم، اینطوری هم که آقا بیا اینو فکر کن طرف مقابلت این اینترفیسی که درست کردی فکر کن یه آدمه. میدونی، فکر کن داری با یه آدم داری کانورسیشن داری. میدونی اولین سوالی که ازش میپرسی چیه، اولین کامیونیکیشنی که باش داری چیه. یعنی فرض کن مثلا بیلینگ اینفورمیشن رو میخوای مثلا ازش بگیری، میخوای اطلاعات کریدیت کارتش رو ازش بگیری، میدونی اول چی کار میکنی؟ میدونی اول مثلا شروع میکنی میگی آقا مثلا من میخوام این خودکار رو به شما بفروشم، این ولیوهاشه، داری به یارو میگی چی داری میگیری بابت کریدیت کارت. اینه یه کانورسیشن، یه مکالمه. و من اتفاقا این چت بات های کانورسیشنال رو خیلی دوستشون دارم، به خاطر اینکه مثلا کاری هم که ما روی آپرکیس کردیم این بود که اولش از اونجا مثلا میومد میپرسید، مثلا یه سلام، اول یه سلام علیکی میکرد که سلام من همیشه اینجا هستم که بهتون کمک کنم و اینا. و خب خیلی راحت‌تر و سریع‌تر بود. کلیک میکردی توش اونجا و ازت میپرسید مثلا برای چی اومدی تو این وبسایت، مثلا I'm just looking. خیلی خیلی هم کلیکی، خیلی هم سریع. و نکته کانورسیشنال هم به نظر من اینه که It's one step at a time. یعنی به جایی که مثلا یه وبسایت بدن 1000 تا دکمه و لینک و اینا که تو باید انتخاب کنی کجا میری. آره، بعد باید یاد بگیره یوزر اون اینترفیس رو باید بشینه یاد بگیره که حالا این اگزیتش کجاست. اصلا ما انسان ها اصلا کلا یک کانورسیشن رو بیشتر ات تایم نمیتونیم هندل کنیم. یعنی مثلا 2 نفر اینجا آدم باشه نمیتونم با ستاشون 2 نفرشون صحبت بکنم. ولی تو کانورسیشنال از دونه به دونه میدونی آقا سلام مثلا I'm just shopping، میدونی دارم فقط خرید میکنم، دارم دنبال کمک میگردم، نه آماده به خرید هستم. 3 تا دکمه‌اتو میزنی و یواش یواش این فلوها رو که ساختی یوزرها رو شروع میکنی فیلتر کردن. یعنی میگی خب این دم خریده، این لول 1، این لول 2، این بره با کاستمر ساکسس صحبت کنه، این بره با کاستمر ساپورت صحبت بکنه، این بره با سیلز صحبت بکنه. و اصلا این پروسه خیلی پروسه کلیر تریه. اصلا تلگرام هم فکر کنم اینطوری ترک می‌کنه. تلگرام هم این مهم را فهمید که این کارو کرد. آره میگم پروژه هم قبلی که تازه لانچ کردیم همین، میگم مثلا اومدیم ایدا انگیج اینجوریه که دقیقا همین که تو داری میگی دیگه الان اون سیرکل کامل دیگه کاستمر رو داریم میخوایم بگیریم، چون که همین مثالی که زدی فقط برای ساپورت قرار نیست باشه. مثلا تو میتونی با آدما مشکل یعنی انگیج کن چجوری باشون. مثلا اگه همین مثالی که زدی بتونی یه سری کاندیشن بذاری، اگه فلانی اومد تو این URL، اگه مثلا پلنش ادوانسه مثلا یه ترایال بهش آفر بده. همه اینا رو میتونی با اون بات انجام بدی، به جای اینکه بشینی یه اینترفیس درست کنی برای همه این داستانا. با 4 تا کاندیشن گذاشتم میتونی مثلا بگی که آقا اگه فلانی شاپینگ کارتش یه آیتم توشه بیشتر از مثلا 20 روز تو هنوز تو آیتم رو چک اوت نکرده، مثلا براش ایمیل بفرست. یعنی دوباره بتونی برش گردونی.
چی داشتم. من خودم اگر بخوام استارتاپ بسازم یا ایده جدید داشته باشم با چت بات شروع میکنم برای ولیدیت کردن ایده. یعنی به نظر من اتفاقا الان یکی از دوران طلایی اینه که تو ایده داشته باشی، یه لندینگ پیج براش درست بکنی. لندینگ پیج میشه جنبه پیچ سیلزته. تو پیچ کردی میگی من اینم یه چت بات. میدونی حالا تایپ فرم خیلی تایپ فرم آره. ما خودمون الان مثلا ما خیلی از تایپ فرم و چت بات خیلی فقط استفاده میکنیم برای خیلی کارامون. آره اصلا دیگه سیلز و اینا همه اینا رو گرفتن دیگه. آره و هر جایی که مثلا قراره تاچ پوینت مثلا کانتکت بایر داشته باشی یا تایپ فرم یا مثلا یه چت باته. و به نظر من الان با چت بات خیلی راحت مثلا میشه یا میشه خیلی خوب استارتاپ ایده رو ولیدیت کرد یا واقعا هم میشه ببین به نظر من استارتاپ توی این بازه زمانی که ما الان هستیم، چون چند بار این بحث شده، ما که اینتل و آی بی ام که نیستیم مثلا تکنولوژی دیولپ کنیم، مثلا چیپ که تولید نمی‌کنیم، مثلا تک کامپنی، می‌دونی. ولی چیزی که ماها توش خوبیم یا کسی که توی استارتاپ باید به نظر من باشه توش خوبه، وصل کردن این داتا به همه. یعنی تو اگه بدونی اول از همه چه چیزایی اویلیبل تو مارکت و یه نالجی هم از این داشته باشی که این داتا رو چجوری به هم وصل کنی، بعد یه زاپیه رو یه تایپ فرمو یه چت بات رو یه چند تا چیز اینا رو وصل کنی به هم، تو خیلی کارا میتونی بکنی. چون هدف ساختن از استارتاپ مخصوصا برای اولش که میخوای ایده رو ولیدیت کنی، میخوای پروداکت مارکت فیت پیدا کنی و میخوای تو مارکت بشی، به نظر من واقعا الان یه مقداری اگه مثلا وقت بذاری پشتشو بذاری تنگ کار که مثلا چیا رو بعد بتونم وصل کنم، چیا رو میشه به هم وصل کرد، تو پروسس دیزاین میکنی. آفرین. تو این به این وجه من اگر ایمیلم میاد زاپیر پین کنه اون یکی سرویس رو اونو آپدیت بکنه یه ایمیل، یعنی تو قشنگ میتونیم. ما همین سر ریحون هم یکی از کارهایی که ما خیلی کرده بودیم مثلا همین بود، میدونی. یعنی مثلا با اینترکام، با ایونت های اینترکام ما کاری که کرده بودیم، اگر یوزر میرفت گیمیفیکیشن درست کرده بودیم. یادته اصلا آفرین مثالشو خوبه. ما بذار اگه یادم بیاد اینطوری بود، ما می‌خواستیم یه گیمیفیکیشن درست بکنیم دیگه. یعنی مثلا من یادمه که من با فرزاد بحث می‌کردم، میگفتم چون کل بین سایت‌های سفارش آنلاین غذا برای اند یوزر ولیوش، حالا تو میتونی بحث کنی بگی یو ایکس این سایت بهتره یا اینا، ولی تجربه به ما ثابت کرد که واقعا ملت دنبال کف خواب بازی و یه $50 اونجا مثلا $1 اونجا سود کنن و 1000 تومان اونجا ندن و 20 تا اونجا بدن و یعنی یو ایکس مو ایکس. مثلا من خودم یه همچین کاراکتری نداشتم. یعنی مثلا من خودم این سال مثلا بین سیملس، اون موقعی که سیملس و گراپ اپ هنوز با هم یک نشده بودم، هیچ وقت به خاطر یه تخفیف مثلا سیملس رو نمیپیچوندم برم دوباره رجیستر بکنم و اکانت بسازم و اینا، ولی ملت 35 تا اکانت میساختن دیگه، میدونیم. آره مثلا اون سر تخفیف 80% یه سری برای اولین بار داشتن کباب می‌خوردن. بعد نه خب این واقعیت. من که به کسی تیکه نمیندازم یا مثلا واسه چه اینقدر عقده‌ای باشی که 80 بار از مثلا 80 بار برگ سفارش بدی. اصلا یه چیز دیگه چرا گرون‌ترین داره؟ چون گرون‌ترین نمیخوام آخه ولی اونم یه پوینت دیگه هم داشت. تو که داری اوردر میدی مثلا قیمه بزن. آره میگم، ولی خب میگم اون دورانم که ما اینو راه انداختیم یه پوینت دیگه هم برای ایران داشت که کسی تا حالا آنلاین سفارش نمیداد. واقعا میگم آره یه بخشش این بود که یاد بگیرن آدم‌ها اصلا سفارش دادن آنلاین چه جوریه. حالا تو اگه نگران پولشی بیا 80% مثلا تخفیف میدیم. آره میدونم دقیقاً چی میگی. و اتفاقی که افتاد این بود که حتی خب ما هم اتفاقا جزء پلنمون بود گیم شدن، چون ما که حالا یوزر از یه طرف اینکه خیلی زرنگه داره از ما خرید میکنه، ولی خب ما هم دیتا رو داشتیم میدیدیم دیگه، داشتیم میدیم با یه اکانت با یه کد تخفیف. ولی خب قصد کد تخفیف هم، چون ما اون موقع یه چالش هم داشتیم که بعد فاند باید ریز میکردیم، نمیدونم میخواستیم به هر حال تعداد اوردرها بیشتر بشه و خب داشتیم مارکت هم ادوکییت میکردیم دیگه. مارکت هم ادوکییت میکردیم آقا سفارش آنلاین غذا خیلی باحاله، که البته اگه الان نگاه بکنی ببین مثلا ما 30-40% تخفیف میذاشتیم. اوبر رو تو نگاه کن، تو اوبر غذای $10 چک اوت میکنی شده $30. این نامرد اولش میزنی مثلا غذا $20 چک اوت میدی $150. آره یعنی مثلا ما هم یادته ما چقدر اصرار بر این که آقا سفارش آنلاین غذا از خود رستوران نه تنها گرونتر که نیست که بلکه در بیشتر مواقع ارزونتر هم هست. چقدر پدر ما رو ملت میومدن قور میزدن که میدونی واقعا دزدین. یادت یارو اومدم. آره
دنبال کد تخفیفش بود. آره که اصلا باور کردنی نبود. من یوزرها رو میفهمم، ما خودمون برای دنبال کاستمر ساپورت و کاستمر سرویس اوتستندینگ پروواید کردنی، ولی این که ملت فکر میکنن اینا دوزن، این خیلی تو مخه. میدونیم میگم دیگه ما نشستیم اینجا سر 2 تومن تو پیچوندن استارتاپ بزنیم اسکیل کنیم بریم تو مارکت که میدونی یارو مثلا فکر کرده ما مثلا اونم فکر کنه خیلی زرنگه، ما هم فکر می‌کنیم مثلا ما زرنگه، ولی واقعا اینطور نبود. واقعا خیلی چالنجینگ بود، خیلی سخت بود این کار رو کردن. گیمیفیکیشن داشتیم. آره داشتم بهش میرسیدم و ما به خاطر اینکه بین 2 تا استارتاپ از این سفارش دادن یا از اون سفارش دادن خیلی برای یوزر فرقی نداشت، یعنی اگه این تخفیف میذاش از اون می‌خرید، اگه این تخفیف از اون می‌خرید و وقتم که بوایتی فراوون 20 تا اکانت هم شده میساختم خب واسه همین حساب کردن چیزی که یو ایکس این سایت بهتره یا کاستمر سرویس این سایت بهتره، لویالتی یوزر و استیکینس یوزر تقریبا خیلی پایین بود، تقریبا خیلی خیلی پایین بود. یعنی واقعا اگر این سایت حتی دام بود از اون میگرفتن، اگه از اون دام بود یعنی اصلا یو ایکس مهم بود، نه تا حداقل تو بازه زمان. و من یادمه که با فرزاد داشتیم صحبت میکردیم، ما میدونستیم آقا گیمیفیکیشن خیلی مهمه، به خاطر اینکه تو استیکینس تو باید یه کاری میکردی که هزینه این که از من تو هر بار از من که اوردر میدی ولیو اکانتت داره برای من میره بالاتر و باید یه کاری میکردیم که یوزر براش بیشتر بیارزه که از همین اکانت و با همین آیدیش از همین سایت سفارش بده تا اینکه بجاش بره، یعنی اگه بخوای بری مثلا از رقیب سفارش بدی کاستلی تره برای تو از این سفارش بدی. و معمولا اینو با فن کلاب و نمیدونم باشگاه مشتریان و گیمیفیکیشن و اینا حل میکردم. مثلا کاری که من میبینم چیز خیلی خوب انجام میده، ریچوال خیلی خوب انجام میده، همین پوینت سیستم و مثلا تو از یه رستوران خرید میکنی 10 تا پوینت میگیری، تو همین پوینت گرفتنه من به همین امید یا حتی همین بنزین زدن میدونی، یعنی مثلا به تو یه پتروکارت میده، تو فقط به خاطر اینکه از شل نزنی از پتروکارت بزنی، یعنی اگه این 2 تا حداقل کنار هم باشن تو ترجیح میدی از اونی که 10 تا پوینت توش داری بری حداقل اون 10 تا پوینت بشه 30 تا اینی که الان میری از اون فقط پولش رو میدی چه اتفاقی هم برات نمیفته. و خب یه مقداری تکنیکالی خب اینو باید درست میکردی، سیستمش رو درست میکردی. و من یادم به فرزاد میگفتم فرزاد آخر صفحه اوردر اصلا الکی بزن شما 20 امتیاز جمع کردید. خب بعد فرضاً ما دروغ که نمیتونیم بگیم و نمیدونم از این داستان، دروغ نمیخواد بگیم، استور کن، فعلا با پوینت کاری نمیشه کرد، ولی ما که بعدا میتونیم از تعداد اوردرش بفهمیم که این چند تا پوینت داره. بعدا هر موقع فهمیدیم چه جایزه و چه اهدافی میدیم بهش میدیم، ولی این ایده رو به یارو بده که تو داری از اوردر دادن به اینجا داری به اکانت ولیو اضافه میکنی، میدونیم. و بعد چون هم همیشه وارد این بحث با دیولپرها میشه که آقا این طول میگه شما اینطوری و ایناست، من و تو شروع کردیم صحبت کردن که گفتیم آقا چیکار بکنیم که بتونیم گیمیفیکیشن رو انجام بدیم. و تو داشتی دیزاینش، اصلا استیکرها داشتی دیزاینش می‌کردیم. باحال هم درست شد، یعنی فکر نمی‌کردم انقدر خوب در ولی کار می‌کرد. آره ولی یاد بود پروسس چطوری بود؟ به همین این صحبت ها شد. بعد مثلا اون موقع فکر کنم تازه اینترکام یه فیچر جدید آورده بود، دقیقاً هم دیتیلش یادم نمیاد. ایونتس وقتی ایونتس تریگر میشد، آره. یه کاری وقتی یه اکشنی انجام میشد مثل ایونتس تریگر کنیم، مثل چت بات رو اوپن کنیم. آره بعد تو اون چت بات هر سری 10 تا لول درست کرده بودیم، مثلا سری اولی اون وقت براشون کد تخفیف جنریت می‌کردیم، یعنی اوردر اول تو مثلا میدادی اگه 10 تا استیکر میشدی مثلا یه کد 50%. آره و خیلی منوال بود، یعنی با اینکه قیافش خیلی داینامیک و اینو به نظر میرسید، ولی ما یادم یه سری استیکر درست کرده بودیم با همون موقع اسکچ بود، با اسکچ درست کردیم، یه سریش خاموش درست کرده بودیم. بعد همین جوری هر بار که اوردر میداد، ایونت اوردر دادنش که اوردرش ساکسسفول میشه تریگرش میکردیم تو نکست ویزیت، اونجا نشون میداد که مثلا 5 تا استیکر خاموشه یکیش روشن شد. بعد این کد تخفیف هم عملا جنریت نمیشد، ما از قبل پری دیفاین درستشون کرده بودیم ولی تو چت بعدی بهش نشون میدادیم، میدونی اوردر 2 اوردر 3 اوردر 4. و همین فقط نکته‌ای که میخوام بگم راجبش اینه که تو یا میتونی یه پروسس رو اونقدر پیچیده بکنی و بری بگی آقا دیولپرها بشیم گیمیفیکیشن سیستم درست بکنیم، یا با یه چت بات ساده میتونی درستش بکنی. آره دی اصلا کلا میگم پروداکت رو تو همون اول اینکه تو بخوای کل کنی که بری بگی که آقا من همچی چیزی نیاز دارم وقت براش بذاریم، هم کاستلیه برای همه و ریسکیه. آره اصلا ریسکیه، ولی تو وقتی میتونی با تولایی که آردی هست
سریع یه چیزو تست کنی باید واقعا این کار بکنی و اصلا چیزش هم فریکشنش هم میاد پایین تر دیگه. تو حالا بشین از اول یه چیزی رو برو تو پروسه پروداکت درست کردنشو بشین باگش در بیار لانچ کن. به نظر من الان ما تو بازی زمانی هست خود حتی دریفت باش چت بات که میسازی، یعنی اینجوری که اگه سایت هم نداری بیا یه صفحه بدونم فقط این چت بات توش باز میشه، یعنی سوال دوست داری بپرس همینجوری. و من به نظرم با همون تایپ فرم هم همونه دیگه، یعنی تایپ فرم و دریفت و اینترکام و اینا به هر حال در عمل کانورسیشنال ترانزکشن دیگه. یکی یه چیزی من میگم دو تا چیز تو بگو، دو تا چیز من میگم یه چیزی تو بگو و بعد شروع میکنه فیلتر کردن. آره بعد اصلا اینترفیسش هم برای همه آشناست، یعنی میگم مثلا تو مامانت هم میتونه با تو قضیه دیزاین این هست که مثلا تو یه چیزی میخوای دیزاین کنی باید مطمئن شی این اینترفیسی که داری آشناس برای یوزره، یعنی یه چیز خود اختراع نکن که حالا چون فرق میکنه و با حال for the sake of مثلا فقط اینکه خوشگل باشه. میگم اینترفیس کانورسیشن همه تلگرام استفاده میکنن، از اولی که مثلا موبایل اومده بود تکست میزدن دیگه، یعنی خیلی عجیب نیست. حتی اگه یاد باشه آیفون اومد اینجوری بابلش کرد، یاد تکست های قدیم و همش این نبود، یه خط میومد یه خط بعد جواب میداد، یه خط میومد یه خط جواب میداد، حتی زیر هم نبود. آره قاطی مثلا. آره ببین من یادمه که حالا وقتی اومدیم اینجا جفتمون تازه اومده بودیم، جفتمون هم دنبال کار بودیم میدونی، و من به هر حال ته ذهنم این بود که بخوایم استارتاپ بزنیم و رفتیم ترای بزنیم. یه دوره هم خیلی با هم اینجا برینستورم کرد، هنوز تخت وایت بورد اون پشت الان که روز اول با هم داشتیم برینستورم می‌کردیم ایده رو اینا رو. و بعدش دیگه تو راتو پیدا کردی رفتی سمت ایدا، ما هم که دیگه یواش یواش ترایبمون رو درست کردیم و خب مسلماً هم کاملا برام قابل فهمه که کمپانی ما هنوز خیلی ریسکی بود و هنوز فان نگرفته بود و هنوز چی کار داریم میکنیم و ما هم دنبالی بودیم که سریع زندگیمون رو بسازیم دیگه، میدونی سریع یه حقوقی بیاد، یه آباریکه یاره بیاد که مثلا بتونیم کارا رو ادامه بدیم. و تو رفتی ایدا. ولی چیزی که فکر میکنم خیلی جالب باشه بتونیم راجع بهش صحبت بکنیم اینه که بگیم هم که ایدام ترایب استفاده میکنه. آره. خیلی هم یوز کیسش باحاله. آره اصلا کلا اکوسیستم ما مثلا ما باحاله، چون مثلا شما کلاینتتون فیسبوک و زومه، بعد کلاینت ما شما این ایداه. و من فکر میکنم توی بازه زمانی ترایب بتونه، آخه همه یه جورایی دارن یه اکوسیستمی درست میکنن، هر کی ولی از یه انگلی داره وارد قضیه میشه، ولی آخر همه کارا به هم یه جوری آره دقیقاً نگاه کنیشون این هم. آره مثلا برای من خودم اینجوری هم که میگم تو این تجربه‌ای که تو استارتاپ ها داشتم تو همه اینا اینجوری بودی که حالا یه سری چیزا برای تعریف شده بود و میدونستی این کارا رو باید بکنی دیگه، یعنی یه سری کلمه نشد نگم، یه سری کارا رو باید بخوری. آره. و حالا مثلا اون فیچرهایی که میدادی همه میدونستن، حالا مثلا تو ریحون دیگه اوبر آردی همه رو اختراع کرد، یعنی قرار نیست چیزی از اوله. ولی مثلا برای خودم شخصا جالبه حتی خیلی ما با همزمان بودیم با اوبرا همزمان. ما یه سری فیچرهایی داشتیم که اونا هنوز عمرم فکر نمی‌کردم. آره من یادمه مثلا من زنگ می‌زدم به سینا اینجا که اونا مثلا رستوران داشتن، تا اینطوری بودم که سینا تو رو خدا مثلا یه چند تا اسکرین شات از اون بک اندی که از اوبر گرفتیم به ما بده، ما بتونیم اینا رو ببینیم. آره یعنی و اونا هم تازه داشتن فیچر، الان هنوزم دارن فیچر تازه لانچ میکنن. آره ولی خلاصه آره ترایب هم خیلی باحاله، پروداکتش من خیلی دوست دارم جایی که داره میره. ولی برام جالبه که میخوام برام جالبه که بدونم که الانی که تو رفتی ترایب برای تویی که بهش جوین شدی چه چسبندگی ایجاد کردی که من الان نمیتونم مخ تو رو بزنم برگردی بیای ترایب، برگردی که اصلا نیومده بود، یعنی الانی که ما دیگه فاند ریز کردیم و مثلا میتونیم تو رو بیاریم. یعنی میخوام این سوالی هم که دارم ازت میپرسم اینه که احساس میکنم خیلی‌ها میتونن جای تو باشن، میدونی، یعنی خیلی‌ها مثلا شاید یه آفر از یه شرکت بزرگ دارن، یه آفر از یه استارتاپ دارن، میدونی چی باعث شده که الان مثلا اون آفر از مثلا ایدا برای جذاب‌تر از مثلا ترایب باشه، حتی با اینکه مثلا من حتی اینطورم که آقا سالری مچ که هیچ چی بیا مثلا 20% هم بیشتر بهت میدیم، باز مثلا آقا تو دیگه ماشاءالله کاپشنت هم ایدا، دمپایت هم ایدا، نمیدونم خریدنت
خوشمزه فکر کنم. نه ببین خب میگم لویالتیت بهش بالاست، سهامت وست شده است، دنبال چی اینو هم بگو. و میگم اصلا اینو در رابطه با اینکه تو بیای ترایب نپرسم، دارم برای یکی که بین یه آفر استارتاپ و یه آفر کمپانی بزرگتر مونده دارم میپرسم. ببین باید برای هر کی شخصی ببینه که از میری یه جا چی ازش به نفع خودت شخصی. خب یعنی که گولی که میخوای بری یه جا چیه. مثلا من برای ایدا یه چیز برای خودم مشخص کرده بودم. مثلا از اول خیلی میدونستم قراره کمپانی خیلی بزرگ شه. خب و برام خیلی جالبه که مثلا اون لولی که یعنی اصلا میگم این تجربه که من قراره کسب کنم حتی شاید برای ترایبم بهتر باشه که اگر حالا یه روزی با هم دوباره کار کنیم که من وقتی که تو دیگه چف بازیاتو در آورده پروداکته دیگه یه سری کارا رو که کردی ولی از اونجا به بعد مثلا یه کمپانی چجوری میشه مثلا اسلک میشه. میدونی چی میگم؟ یعنی تو خب آخه ما هم الان تو همون استیجیم ولی تو احساس میکنی الان لرنینگ هایی که از اونجا داری نسبت به آدمای مثلا اگر مثلا هد اف دیزاین و اینا داری خیلی داری ازشون یاد میگیری که فعلا احساس میکنی هنوز نیاز به آموزش داری؟ آره میگم مثلا خب بالاخره الان دوباره مثلا چه هم تیمیای من یکیشون از ولت سیمپل اومده، یکیشون از شاپیفای اومده، اون یکی از ویو اومده. همه اینا وقتی تو روزانه کار میکنی تو هم آخه نصف آدماتون رو ما داریم هایر میکنیم. ناخودآگاه میگم تو یه چیزایی ازشون یاد میگیری و اصلا اسکیل که تو تا حالا فکر میکردی تو ذهنت که یه قضیه یه چیزی رو دیزاین کنی خیلی فرق میکنه. و میگم حالا مثلا این چیا گیرم کرده خب میگم همه اینا هست. کالچرش که میگم حالا اصلا نمیخوام بگم که جای دیگه شاید کالچرش بد باشه یا چیزی ولی میگم این نه ولی خب منظورم که یه علاقه و یه علاقه خاطری پیدا کردی بهش که کندن ازش برات کار حالا راحت نیست. من که حالا شاید راجعش نخواهی مثلا صحبت بکنی، من برات راجعش صحبت می‌کنم ولی مثلا من فکر می‌کنم وستینگ اگر استاک ازشون گرفته بودی خب 100% احتمالاً وایسادی تا وستینگت به جا برسه. ولی نمیدونم چند درصد قضیه اینه، چند درصد قضیه واقعا وایسادی اونجا یاد بگیری، مثلا ببینی از یه سری از بزرگانشون یاد بگیری. مثلا چون برای تو زمانی که به ایدا جوین شدی الان 40 نفر بودیم، ما الان 45 نفر شدیم. میدونی یعنی الان میتونیم مثلا آرگیو بکنیم که آره خب نه مثلا الان فرقش بهت میگم. الان مثلا من دوره تو ذهن خودم اینجوری شدم به اشتباهه بهم بگوید. من الان مثلا دوباره برگردم تو همون سایز یه سری همون کارهایی که آردی تا حالا کردم با ایدا رو قرار بکنم. میدونی چی میگم الان؟ ولی چیکار داریم؟ به خاطر اینکه مثلا ریسورسمون کم بوده خیلی کارهایی که باحال بوده و گیو آپ کردیم نکردیم. خب ولی مثلا الان که کمپانی بزرگ شد حالا تازم دوباره ریس کردیم و فلان یهو مثلا تو می‌دونی آپشن ریسکت خیلی بالاتره، خیلی دیگه اون میره دیگه 100% تو حوصله خاکخوریشو نداری به اصطلاح. حوصله اتفاقا من کمپانی کوچیک خیلی بیشتر دوست دارم چون میگم کالچرش خودت میتونی تعریف کنی. میگم شاید هم یه قسمتی ازش همینه که مثلا چون از اول باش بودم یه چیز با هم کالچری که درست کردیم خیلی باحاله نمیتونم بگم ولی حالا نه حالا بذار من بگم من چی فکر میکنم. بذار من به چی فکر میکنم. من راستشو بخوای من خب هم بنفیت هایی که برای کمپانی ما ساخته میشه رو دارم نگاه میکنم و هم واقعا تو رو به عنوان دوستم هم یعنی از یه طرف مثلا یعنی فقط صرفا اگه مثلا دوستم نبودی شاید فقط واقعا مثلا از یه طرف یا باشه بیا اینجا خیلی خوبه میدونین ولی من چند تا زاویه نگاهش میکنم. یکی اینکه کانسپت رو میفهمم اینجوری که دوباره مثلا دارم لاگین پیج بزنم نمیدونم از اول مثلا داره یه چیز بیسیک باید بزنیم که اصلا حسشو ندارم. ولی از یه ور دیگه من به قضیه اینطوری نگاه میکنم که اولا من فکر میکنم اسکیل ترایب خیلی بزرگتر از کمپانی‌های دیگه میتونه باشه. اصلا نه به خاطر اینکه ترایب مایم، اصلا به خاطر نوع آیدیا و مارکتی که دیدیم. یعنی اگه یاد باشه ما مثلا فکر نمی‌کردیم مثلا ما راجع به آیدیای ترایب خیلی داشتیم بک اند فورت می‌کردیم که آقا این چی اصلا کامیتی پلتفرم میخواد و نمیدونم از این داستانا اینا. ولی وقتی رفتیم تو مارکت اصلا یه جوری گرخیدیم نسبت به اینکه اوه چقدر مارکت بزرگه برای کامیتی پلتفرم و اصلا کلا یه کانسپت جدیدی داره میاد. مثلا قبلا همه مثلا دیتا دریون کامپنی بودن ولی الان همه کامیتی لد مثلا کامپنی این از یه طرف و کلا
به خاطر اوپن اندد بودن ایده ترایب شد یه کامیونیتی پلتفرمه و روش اپلیکیشن میشه ساخته شد. به نظر من باز چت با اینکه خیلی کارا میتونی بکنی، تو هر استارتاپی اینقدر کار میتونی بکنی که اصلا واقعا اسکای از the limit. ولی به نظرم احساس میکنم دست و بال تو کامیونیتی پلتفرم خیلی بازتره. میدونی تا چت مثلا با چت بات یه دایرکشن خیلی فیکسی داره که مثلا باید به اون سمتی بری. یعنی احساس میکنم شماره یک پروداکت پروداکت داره فرق. احساس میکنم پروداکت اکسایتینگ تره، پروداکت خیلی اوپن اندد تره، مارکتش بزرگتره، تایمی که داری به استارتاپ اون حالت هنوز تو پروداکت مارکت فیته ولی استیج فیل شدن رو رد کرده. یعنی تو استیجی نیستی که مثلا بگیم وای الان ما ممکنه مثلا دیگه فیل بشیم و اینا، مثلا ممکنه این ایده اصلا کلا دود بشه، خاک بشه و اینا. اگه یادت باشه من خودم نسبت به این که بخوام تو رو اینوایت کنم به ترایب، خودم هم یکم دو به شک بودم اولش، به خاطر اینکه اینجوری بودم که آقا الان هممون تازه برگشتیم کانادا، دوباره مثلا نریم توی استارتاپ بیگن شیکیه. من زمانی شروع کردم بهت قفل کردن که دیگه یکم از اینکه شیکی نیست خیالم راحت شد. یعنی کانفیدنس هم برای اینکه آقا پاشو بیا هر چی داری ول کن. مثلا اون موقع اینجوریه که نگم این بچه مثلا استاک و درایو و حقوق و اینا رو ول کنه باشه اینجا ما پس برای فلشی. ولی بعد از اینکه از اون استیج رد شدم اینجوریام که یعنی اون موقع من تو این استیج بودم، ولی الان اینجوریام که I think you are missing out. like الان فکر می‌کنم که استاکی که داری میگیری، حقوقی که داری میگیری و اینا like probably okay ولی probably you are going to miss on a big one. آره ببین میگم به هر چقدر زمانش بگذره پالیسی کمپانی دیگه اجازه نمیده اونقدر بخوای استاک داری. مثلا تو مثلا استاکی که به نفر مثلا 40 میدی با استاکی به نفر 80 میدی خب خیلی فرق داره دیگه. آره نه همه این چیزا میگم واقعا میگم همش خودم هم یه احساس فومویی دارم راجع به قضیه. و میگم این صحبت هم کردیم با هم. بچه‌م ریحون باحال مگه نبود؟ آره خوش خیلی حال کردیم. حال کردیم که کمپانی. آره نه منم میگم زیاد خوش گذشت. نه خیلی خوب کار کردیم. خب مشکل ریحون هیچ وقت ما نبودیم. نه که ما نبودیم بخوام مثلا تقصیر رو از گردن خودمون بندازم، مشکل فیل شدن ما نبودیم. آره در این 10,000 تا مشکل داشتیم. مشکل ما خیلی ساده بود، پول سفارش آنلاین غذا کمپانی فوق العاده اینوستمنت زیاد میخواد، کش زیاد میخواد، کاملا یه چیز نونه توی مارکت سفارش آنلاین غذا و دیگه خیلی پول اونقدری نمی اومد دیگه تو ایران مخصوصا بعد از این داستانی که یعنی ما زمانی که ریحون یه مقداری ریحون و ادغامش با چیلیوری به مشکل خورد اون زمانی بود که کرونا هم اولش بود. باید کرونا رو واقعا به اپورتونتی تبدیل می‌کردن اون موقع. به نظرم دوران طلایی رو میس کردن. ولی خب رستوران اولش بستن، یه سریع یه ترسی از کرونا بود و تو وقتی رستوران رو میبندن تو که نمیتونی بگی خب پس ما هم امروز هزینه‌مون رو نمیدیم، باید همچنان حقوق بچه‌ها رو بدی، باید رنت تو بدی، باید امینا رو بدی. و اینوستورهای خارجی هم سر برجام دیگه جرئت نداشتن پول خارجی بیارن. همین الان بنده خدا سراوار اینا رو دارن به پولشویی و هزار تا چیز دیگه دارن متهم میکنن، نمیدونیم. ولی خب به هر حال سورس‌ها هم بسته بوده دیگه، یارو باید یه کاری باید حتما می‌کرده دیگه. من نمیدونم چیکار کرده ولی حتما باید وقتی سرمایه‌گذار منم اجازه نداشه پول بیاره منم میرفتم یه راه در روی باید پیدا می‌کردم. آره لام خیلی قفلیه. اصلا کارایی باید می‌کردی که اصلا قرار نبود. آره یعنی بخشی از فکرتو میگیره که اصلا لازم نیست. ای کاش بخشیش بود، تقریبا 80% شدش میگرفت دیگه. دقیقاً. آره. ولی واقعا دیگه اصلا حال ندارم به ایران فکر کنم. منم آره ولی خب خیلی از بچه‌ها یعنی ما هدفمون اینه که بخوایم سعی کنیم مثلا باز یه اینسایتی هم از این ور بدیم و حالا قرار نیست اونورم اینقدر بکوبیم. اونور نمیخواد بکوبیم ولی واقعیت مثلا من دوباره ایران خیلی خوبه. نیست دیگه. چه زوری زدی. یه حرفی اون روز زدی خیلی باحال دیگه، درخت که نیست مثلا یه اتفاقی این ایمیگریشن یه اتفاقی نیست فقط برای ایران، همه دنیا نشستن سر جاشون. یکی میبینه اصلا حال نمی‌کنی با اون محیط آپارتمانت، حال نمی‌کنی میری اونور. میدونی چی میگم؟ آره بعد من بحثم نیست که ایران جای خوبی برای بیزنس نیست، ببین ولی وقتی منو تو اسکیل این برو میبینی اصلا دیگه مثلا یعنی واقعا حالا نمیخوام مثلا بستگی به شخصش هم داره. برای ماهایی که از بچگی که من از 7-8-10 سالم بود هی دنبال مثلا از yahoo.com و اینا نگاه کنم، من خب تا الان مسلما من دوست دارم توی همچین اسکیلی کار بکنم. میدونی حالا شاید برای همه نباشه، مثلا نمیگم این طرز تفکری که باید همه داشته باشن، ولی واقعا
سایز کمپانی تو ایران اینقدر، اینجا اینترنشنال، اینجا که یعنی خارج از ایران اینترنشناله. تو یعنی ما روزی که سایتمون رو داریم لانچ میکنیم از دبی اوردر میاد، از سوئد اوردر میاد، اونو سرویس تو اون یکی از استرالیا میخره. یعنی مثلا اینجوری که فقط بچهای تهران مثلا اوردر بدن، میدونی اصلا اسکیل فرای اونه. آره میگم اصلا همین داستان ما داریم دیگه. مثلا ما باید همه تقریبا لنگویج‌ها رو ساپورت کنید. حالا مثلا همچین چیزی به فکر نمیرسه که آقا مثلا تو دیزاین چقدر این میتونه تاثیر داشته. مثلا یعنی یکی با 24 ساعت بشینه راجع به این داستان فقط فکر کنه که میگم اسکیل شخصی هم وقت یعنی اون. آره اصلا من الان یه جورایی دارم استرچ میشم نسبت به کانسپت هایی که باید آدم یاد باید بگیره، باید بتونه هندل بکنه و اصلا یه سری سایدای اینجا داره که تو ایران خیلی سخت میشه داشته باشه. من اصلا میگم دوباره حرفم این نیست که اینجا باحال‌تر از اونجاست، دارم میگم اسکیلش خیلی متفاوته و خیلی هم شاید کم پیش بیاد آدمایی که بخوان تو اسکیل اینجوری کار بکنن و معمولا آدما دنبال بیزنس جمع و جور و تر و تمیز و اینا. ولی خب میگم برای مایی که دیگه بچگی دیگه انقدر دوست داشتیم این قضیه رو، خب برامون جذاب‌تره مسلما. میدونی یعنی به من الان میگم بیا مدیر عامل دیجیکالا شو ابدا. آره دیگه آخه هدگاد هم فرق میکنه داستانش دیگه. میدونی چی میگم؟ آره یعنی تو میتونی انرژی تو باید بذاری برای یه چیزی که اصلا نباید وقت بذاری براش، یا اینکه میتونی انرژی تو بذاری خودتو استرچ کنی، یه چیزی 4 چیز جدید یاد بگیری. میگم مثلا لیگش فرق میکنه. آره لیگش فرق میکنه واقعا. و میگم دوباره لیگش فرق هم میکنه. بحث اصلا بحث این نیست که لیگش بهتره یا بدتره، لیگش فرق میکنه. یعنی دنبال تیک انداختن و گیر دادن و مسخره کردن اینا نیستم، لیگش فرق میکنه. ببین شما استراکچر مثلا تیم دیزاین تو ایدا چه جوریه؟ استراکچر رولمون اینجوریه که specifically مثلا یه دونه جونیور پروداکت دیزاینر لول داریم، یه دونه پروداکت دیزاین لول داریم، یه دونه سینیور داریم، یه دونه پرینسیپل دیزاینر داریم، بعدش دیگه دیرکتور آف مثلا پروداکت دیزاین. بعد شما جزء تیم پروداکت حساب میشین درسته؟ آره ما جزء پروداکت. بعد تیم پروداکتتون چجوری تقسیم شده؟ به تیم دیزاین انجینیرینگ تقسیم شده یا نه یه تیمه؟ نه تیم دیگه. مثلا اسکواد تور داریم. آره اسکواد داریم. یه تیم مثلا همین ماشین لرنینگ، یه تیم مثلا فقط برای اینتگریشن، یه تیم مثلا برای اون داشبورد بیلدر تولز که آدما میان که ساختار اون تیمه ازش آدمای یعنی دیزاینر توش، انجینیر توش. آره توش یه دونه دیزاینر، سه تا مثلا فرانت اند بک اند داره. هر تیمی بر خودش یه دونه دیولپر منیجر داره، تیم لید داره، پروداکت منیجر داره. بعد دیگه همه اینا در کنار هم میگم اون وقت مثلا ما میتینگ های خود دیزاینرامون جداست با. یعنی بیشتر در وقتمون یعنی اکثر وقتمون تو اسکوادمون میگذرونیم با تیمایی که دارن راجع یه مسئله فکر میکنن، ولی در کنارش دیزاینرامون هم با هم دیگه مثلا میشینیم پروداکت ها رو ریویو میکنیم، با هم فیدبک میدیم. این داستان بسیالی. آقا برنامه چیه بعد کرونا؟ بابا خسته شدیم دیگه. بزن بریم یا الان. من تورنتو رو واقعا این هواش دیگه بد رو مخمه دیگه. تموم شد تابستون تموم. آره هواش هنوز گرم نشده، یعنی دیگه در بهترین حالت 10 درجه سانتیگراده. یه مورو بالا دیگه. یه ماه مونده دیگه. چقدر دیگه؟ من که پیچیدم، زمستون پیچیدم. منم حالا ما هیچی اونم آخه نیومده. مدارکی که باید برامون بیاد که بتونیم تکون بخوریم هیچی نیومده. ولی میگم دیگه مثلا از سر کرونا من هرچی ایمیل میزنم همش اینطوریه که آقا سر کرونا همه چی پستپون شده، طول میکشه. ولی آره خیلی من خودم به شخص بی صبرانه منتظرم که باشیم بریم. کجا بریم؟ اصلا کرونا به قول تو همین حرفی که زدی خیلی دوست داشتم. باشه مثلا یه وقت کرونا که مثلا یکم سبک شد و اینا، باشه مثلا ما که دیگه ریموتیم دیگه. یه برداریم یه ماه بریم یه جا کار کنیم. اصلا بریم دنیا رو بچرخیم و کار کنیم. مثلا قرار نیست آف بگیریم بریم دنیا رو بچرخیم. آره دقیقاً. آره
چون نمیشه زندگی رو این حساب بذاری که آف بگیرم برم این کاری کنم، آف بگیرم برم این کاری کنم. آره اون اصلا داستان اشتباهه اونجوری نگاه کنی به کارت به نظر من. آره بابا اصلا نمیشه آخه، واقعا منطقی نیست. یعنی تو همش به امید داری بریزی کار نکنی. آره کی بشه من دیگه کار نکنم. و بعدش هم یکم فلکسیبل باشی. دوست داری یه هفته کار میکنی، دوست داری یه هفته کار نمیکنی دیگه. میدونم من این فلکسیبیلیتی برای همه نیست، ولی میتونم بهش برسن. ما هم مثلا به دنیا اومدیم، میگن نگفتن شما این آپشن رو دارین. شما آپشن دارین. ما هم زحمت کشیدیم کار کردیم بهش رسیدیم که یه آپشنی یه بتون تایم اون حداقل خودمون منیج. به ما گفتن اینور بیام. مامان. آقا چای نمیخوره به ما. نه یارو. داش خیلی قوریه رو دور گذاشتم. ولی یک قرار بود بذاریش اینجا. ولی چرا الان بعد چای می‌ذارم. دمت گرم. بریم چای بزنیم دیگه. منم موافقم یه چای شیرینی بزنیم. چای شیرینی. دمت گرم نیما. چای کریم. Let's talk soon. تیشرت هم آخر آفرین باری که باید به روم بیارم ببین نیما دمت گرم. من که خیلی حال کردم. این کتابه دیگه. درست ببین یکی داشت آیدیا میداد، حالا در بچه‌ها تو کامنت داشتن که اولا که خیلی باحال بود، دمت گرم، و به نظرم بهترین کادوی تولدی بود که میتونستم بگیرم، چون از این کادو معنویا بود. یعنی از اونایی که مثلا حالا اونایی که دارن گوش میکنن، نیما یه تیشرت برای طبقه 16 درست کرده، لوگوی طبقه 16 که یه کتاب زیرشه و بعد پله‌های ترقی میرسی به طبقه شد. یکی حالا آیدیا داده بود که برای که بتونی کانسپت مثلا پادکست بزنی، چه بذاری یه هدفون هم بذاری رو گوشش، گفتم دیگه خیلی بیزی میشه احتمالاً. آره اتفاقا دارم اسکچش گذاشتم، ولی هم که سخت اونو پرینت کردن رو تیشرت و اینکه نمی‌خواستم خودم از تو دوربین نگاه می‌کنم. ولی آره به نظر ولی دمت گرم. من برای تهیه تیشرت‌های طبقه 16 لطفا برای تهیه تیشرت‌های طبقه 16 شماره 1 رو به ما تکست بکنید. ولی اتفاقا تو برنامه داشتم بهش فکر می‌کردم. مثلا داشتم فکر می‌کردم که مثلا من اگه بخوام این پادکست رو مثلا که آقا بیشتر پروموت بکنم، خب برای یه انرژی باید پشتش بذارید که مثلا پروموت بشه و اینا. حالا همینجوری بخوای وایسی خودش ورد آف ماوثی بره به دست همه برسه، حیفه با این آدم صحبت میکنی، خب میخوای به گوش زیادی از آدما برسه دیگه. من چند تا آپشن دارم. یکی از آپشنام اینه که هزینه گوگل ادز و اینا بکنم که آمنار فن برای این کار. احساس میکنم من اگه قرار باشه هزینه کنم، خب این هزینه رو میتونم مثلا بگم آقا اونایی که شیر میکنن کتاب بفرستن یا مثلا تیشرت طبقه 16 بفرستن. میدونی یعنی پوله رو تو خود ما. ایده چیز ریحون هم یاد باشه همین بود دیگه. یعنی بهش گفتم بریم بیلبورد بزنیم، خب یه پول بیلبورد کنیم کد تخفیف زودتر میچرخه. میدونی نه به نظرم خیلی همین فرمون خیلی کار خوبی شد. به نظرم خیلی دیزاین قشنگی خیلی خوب. نه باحاله، ولی خیلی باحاله که همینجوری ارگانیک داره میره، هر کی حال میکنه میاد دیگه. آره و حالا میگم اونایی که حالا این ایده رو شنیدن بهم بگن که این ایده باحاله یا نه. یعنی من اگه بخوام مثلا یکم پادکست رو پروموت بکنم، به جای که برم هزینه اینفلوئنسر اینستاگرام و اینا بکنم و اینا، برای بچهای لیسنر کمک کنم بچرخونیمش. منم مثلا سعی میکنم کتابایی که تو ایران اکسسبل نیست، دم دست نیست، مثلا برم 20 از این کتابایی که مثلا بالا بفرستم برای بچه ایران، میدونی بابت کمکی که کردن، یعنی حالت وین وینش کنیم. کامیونیتیشو درست کن دیگه. آره دارم فکر میکنم تو کامیونیتی دیسکورد مییم درست کنیم. کلاب هاوس خیلی پای نیستم اصلا. ایده کلاب هاوس بهم نمیچسبه. نه من اصلا نمیدونم. آره اصلا برم بشینم این همه ساعت وقت مثلا یه سری ملت دارن صحبت میکنن پیدا میشه کانورسیشن باحال توش. ولی فکر نمیکنم اصلا یعنی کانکت نمیتونم بکنم باش. من نمیتونم کانکت بکنم. اینا ایده باحالیه. آره. دیسکورد رو همشو خالی کرده، فقط چتشون نگرد. ولی آره باید بکنیمش. باید بکنیم. زمان میخواد دیگه آجی، همه اینا زمان میخواد. من دیگه دارم سعی میکنم حالا فعلا با پادکست یه مقداری ببریمش جلوتر، ولی همون کار رو هم میکنیم. اگه کمک بدی که دیسکورد اگه کمک بدی دیسکورد و اینا رو مثلا ستا بکنیم و اینا. آره ترایب دیگه. آره ترایب منتظریم لانچش بکنیم. من آره یکی از دلایلی که راستش رو بخواید نکردم مثلا با دیسکورد اینا بخوام میخوام با ترایبش بکنم. آخه ترایب ورژن 1 مون RTL ساپورت و لفت تو رایت و اینا رو مثلا فارسی اینا رو داریم. الان RTL رو دوباره بعد روی یکی ساپورت بکنیم. خیلی هم سخته. آقا دمت گرم. کافی چاییه. نداره. مرسی اومدم. مرسی شما اومدید. دمت گرم نیما.